عجب دنیای پرآشوب. یکی بیزار فرزند است، یکی در حسرت فرزند تن و جانش به غم بند است. یکی مادر پدر دارد مدام این هر دو آزارد. یکی در حسرت هر دو زمینش را زیغم کارد. یکی سلطان دوران است و ناشکری کند کفران. یکی در خواب شیرینش ببیند برده از نان. یکی با جسم بی دردش از شکرانه فراموش است. یکی در بستری خوابش به بیماری در آغوش است. یکی مویش سفید گشت است ندارد فکر جان دادن. یکی دایم به آب چشم بیندیشد دمی مردن. یکی از پندگویان بگیرد درس اخلاقی. یکی مغرور و بی پرواست بماند در خطا باقی.